پولشویی یعنی چی؟ چی داری میگی؟ یعنی پول کثیف. پول قاچاق، قاچاق اسلحه، مواد مخدر یا هر جور کثافتکاری دیگه. لزومی نداره به من بگی پول کثیف چیه. این چیزا رو خوب میدونم، اما نمیفهمم چه ربطی به شرکت من داره. عجب، پس این چیزا رو میفهمی؟ حتما این رو هم میدونی. پولی که از راه غیر قانونی به دست میاد رو نمیشه به شکل قانونی وارد سیستم بانکی کرد. اول باید تبدیل بشه به پول تمیز، بعد بیاد توی حساب. اما چه جوری؟ از طریق شرکتایی مثل شرکت شما. پول به حسابتون واریز میشه، شما باهاش پروتز وارد میکنید، پروتزها رو میفروشید، سود حاصل از فروش شده پول تمیز. همه ی هنر این جناب صارمی هم این بوده که تونسته یه جوری این پولا رو وارد حسابتون بکنه که هیچ کس نتونه ردشو بگیره. میشه اینقدر راه نبی؟ ازشون شکایت میکنم. شما مثل که اصلا حالیت نیست. آدمایی که این کارا رو میکنن باندای بزرگ مافیایی هم که همه جا نفوذ دارن. بحث یک قرون دوزار که نیست، صحبت میلیون دلاره، اونم چندین میلیون دلار. به خاطر یه همچین رقمایی خیلی راحت آدم میکشن، هر کسی که بخواد سر راهشون مانع ایجاد کنه. اما من خبر نداشتم. خبر نداشتی؟ کی باور میکنه؟ تو مدیر عامل اون شرکت بودی، وضع مالیت هم خیلی خوبه. اول همه خودت گیری. یعنی من باید چیکار کنم؟ جلو زبونتو میگیری، سرتو میندازی پایین، میری سهامتو میفروشی و خودتو خلاص میکنی. با هیچ کسم راجع به این موضوع حرف نمیزنی، اسم منم نمیاری، و الا جون هر دوتامون تو خطره. حالا این آشغالا رو وردار از اینجا برو. ای خدا چه اشتباهی کردم. صد بار بهش گفتم پیرمرد کارهای هیجان انگیز نکن، برای سن من و تو بده که توی اتوبانا کورس بذاریم. ممنون که اومدید. این چه حرفیه؟ نمیدونم اگه تنها بودم چی میشد. مواظب بابات باش، خیلی به هم ریخته است. میدونم که یه خبرهاییه. خیلی هم میترسم، همش دلشوره دارم، نمیدونم چه اتفاقی داره میفته. اینقدر خودتو اذیت نکن، تا الان باید به اون روحیه بدی، نه اینکه خودتو ببازی. سعی میکنم. ببین منو قصه حسین پور تعریف نکن، خداحافظی یک کلمه است. خداحافظ، برو دیگه. چشم، رفتم آقا میکنی. خداحافظ، به سلامت. سلام آقا. سلام نجات خانم. بابای غزل خانم چطوره؟ خوبه، چیز مهمی نیست. خدا رو شکر. سلام بچه ها، خسته نباشید. سلام. سلام، چه خبر؟ آقای توتونچی چطوره؟ سکته کرده؟ نه بابا، سکته چی؟ دکتر گفت یه شوک روحیه. شوک روحی؟ یعنی چی؟ والا خودم هم خیلی خوب متوجه نشدم، ولی الان حالش خوبه. دکتر گفت یکی دو روز استراحت کنه رو به راه میشه. غزل چطوره؟ حتما خیلی ناراحته. آره دیگه، یه کمی نگرانه. خب دیگه بریم سر وقت کارمون که امروز خیلی عقب افتادم. بهجت خانوم، یه چایی به من میدی؟
سلام عمو، باز که زحمت کشیدین. این دفعه دیگه مال تو نیست، مال اون پیره مرده. ممنون. سلام از که بابا. بابا کجاست؟ بابا ملاقاتی داریم. چطوری پیره مرد؟ سلام. من شما راحت باش. عجب، پس بالاخره ریپ زدیم. سلام. چقدر دیر کردی؟ اینجوری هوای دومادتونه داری؟ بابا سن و سالی ازش گذشته. عمو، شام که نخوردی؟ راستشو بگم؟ نه. پس من میرم کمک میکائیل زودتر شامو بیاریم. چی کار کردی با خودت بهزاد خان؟ بهتری؟ آره خوبم، تو رو انداختم به زحمت. نه دیگه فایده نداره، چینی بند زده است دیگه، فقط به درد سر تاخچه میخوره. آه؟ من برم ببینم کسی کارم نداره. کنجکاوی زیاد مال بچه هاست، آدم هرچی کمتر بدونه بهتره. اطلاعات زیاد ممکنه که حس فضولی آدم رو ارضا کنه، ولی خب ولی وقتی کار دست آدم میده. فکر میکنم اینقدر عاقل هستی که اوضاع رو از اینی که از پیچیده تر نکنی. اینطوری به نفع هممونه، من، خودت، غزل. نگران نباش، کمکت میکنم. بابا هم رفیقیم. غیبت بسه، بفرمایید شام، سرد میشه. زیر بغلتونو بگیرم یا خودتون قدم رنجی میفرمایید؟ نه خیلی، کامران راست میگفت، شدی چینی بنزده. بفرمایید. الو. سلام، خوبی؟ بابا چطوره؟ بهتر شو؟ آره بهتره، قرصاشو خورده خوابیده. تو چطوری؟ منم بد نیستم، نگرانت شدم. کارگاه چه خبر؟ بچه ها لابد نگران شدن ها؟ جات خیلی خالی. من نباشم نمیدونی به کی مطلک بگی. بعد جنسی نکن دیگه. بابت پیشقصت هم ممنون. قابل شما رو نداشت. ممنون که زنگ زدی. مواظب خودت باش. شب بخیر. شب بخیر.
مگه من به شما نگفتم نزار بره بیرون باید استراحت کنه؟ عجب حرفی میزنی ها؟ به بچه کی نیست که سن و سالی ازش داشته، نمیتونم ببندمش تو خونه. شما اگه راست میگی بمون خونه نزار بره. خیلی خوب، خیلی خوب، باشه، کاری ندارین، فعلا خدافظ. چی شده، رفته بیرون؟ آره، باور کن گیت شدم، اصلا نمیفهمم چه خبره. تمام مدت دلشوره دارم. الو. سلام اکبر آقا. بهزادم. ممنون. بعد موقع که مزاحم نشدم. این چه حرفیه؟ تو هیچ وقت مزاحم نیستی. کجایی؟ خونه نیستی؟ نه، بیرونم. خواستم اگه بشه ببینمت. البته اگه گرفتار نیستی. جواب نمیده. شاید واقعا زنگ گرفته. خیلی بیمزه ای. الان وقت شوخی کردنه؟ کی بامزه بوده که دفعه دومش باشه. آقای وحید خان شما... خیلی خوب، خیلی خوب، حواسم به کار خودم باشه. چشم. میشنوی؟ یه هیاهوی بیمعنی، یه مش آدم که تو هم وول میخورن، به جون هم میفتن، به هم چنگ و دندون نشون میدن، سر هم دیگر رو کلاه میذارن. همشون هم برای کارهایی که میکنن یه بهانه‌ای دارن. هیچ کدومشون هم فکر نمی کنن که یک لحظه خیلی کوچیک میتونه مسیر زندگیشون رو عوض کنه. تمام رویاها و آرزوهایی که یک عمر به خاطرشون دویدی توی یه لحظه مثل حباب. کمکم کن اکبر، کمکم کن. به خاطر خودم نمیگم، نگران غزلم. اون هیچ کسو نداره. اگه بلایی سر من بیاد. قرار نیست بلایی سر تو بیاد. دنی اون حسابدار بدبختو که کاره ای نبود کشتید. واسه چی؟
اعصابم هم بختیم. تو خودتو با اون یکی نکن. اون خدا بیامرز اطلاعات زیادیش کار دستش داد. بعضی وقتا مصلحت در اینه که آدم خودشو به نفهمی بزنه. تو فرق میکنی، ما هممون به تو اعتماد داریم. من اشتباه کردم، حاضرم هر جور که بگی اشتباهمو جبران کنم، هر جور که تو بگی. شرکت رو واگذار میکنم، قیمتش هم مهم نیست، بعدم از ایران میرم. من و تو با هم زندگی کردیم، رفیقی مکبر، کمکم کن به خاطر غزل. بذار یه مدتی بگذره، راجع به پیشنهاد دارم با غزل حرف بزنم. آش کاش یکی دو ما برمیگشتیم عقب، کاش این دعوای بچگانه شروع نمیشد. اما شده، به بعد جایش هم رسیده. باید جمعش کنیم، من و تو. پس باید عاقل باشیم و کارهای احمقانه نکنیم. میفهمی که میدونم حواست هست، اما گفتنش ضرر نداره. بهتره که پای پلیس نه وسط، برای اینکه به نفع هیچ کس نیست. سردته؟ چرا میلرزی؟ بیا نگران نباش، نمیذارم بلایی سرت بیاد. با دو مولا محلول کلرید آهن دو ظرفیتی و با اسید کلوریدریک ترکیب کردم. الانم دارم محلول بافر و قطره قطره بهش اضافه میکنم که رسوب بده. اگه این محلول تو سانتریفیوژ رسوب اصلی و داد فرمولمون درسته، اگر نه دوباره بعد برگردیم از اول. ببخشید کجا میری؟ سر کوچه، باید چیزایی برای نهار بگیرم. بهجت خانم هست، خودش میخره، تو به کارت برس. من الان کاری ندارم، بهجت خانم گرفتار آشپزیه، زود برمیگردم. کسی ابیرون چیزی نمیخواد؟ صفکو منم میام. دوست داری همه کارمون رو تعطیل کنیم بریم برای خرید؟ خوبه؟ به کارت برس. خیلی خوب، بابا چرا میزنی؟ نمیرم اصلا. پس فعلا خداحافظ. خداحافظ. خدمت شما. عجله‌ای نبود. اینجا هنوزم خونه شماست. اگر لطف کنید و مدتی هوای شرکت رو داشته باشین ممنون میشم. حتما همینطوره. من مطمئنم به عزت ما رو تنها نمیذاره. شما به من محبت دارین، اما من یک کمی خستم، احتیاج به استراحت دارم. واقعیت اینه که دیگه از من گذشته. باید قبول کنم که باید بازنشسته بشم. یکی دو ما استراحت کنین، خستگیتون در میره. ویلای لباسون جای خوبیه، هم نزدیک تهرانه، هم هر وقت حوصله‌تون سر رفت میتونیم بیاین شرکت.
بله بله، جای خوبیه. اما من تصمیم دارم، یعنی قراره که استراحت کنی، نه اینکه خیلی از ما دور بشی. که ما هم بتونیم هر موقع لازم شد از تجربیات شما استفاده کنیم. خیلی خوب، پشتش رو تو امضا کن، میرم بانک بزنم به حسابت. تازور تو حسابت. چیه؟ باز برای چی به هم ریختی؟ قرارمون این نبود. ما با هم حرف زدیم اکبر، قرار شد من و غزل از ایران بریم. من واقعا نمیدونم تو برای چی نگرانی. میخوای استراحت کنی؟ قبول، همینجا استراحت کن، پیش همین. فکرشو بکن، تو نه یکی دیگه. سهامتو بفروشی، بعدم فوری بری خارج. خب معلومه دیگه، بهت شک میکنم. چرا راستشو نمیگین؟ چرا نمیگین که به من اطمینان ندارین؟ شماها نگران که من پامو از ایران بیرون بذارم بعد وقت. خیلی خوب، اعتمادشون رو جلب کن، کار سختی نیست که، منم هوا تو دارم. قبول کن، رفتار تو دوستای ما رو نگران کرده دیگه. توی این مدت اصلا سر جات نبودی، مهم نیست، اصلا مهم نیست. چند ماه دیگه همه چی عادی میشه، و خرج دوست داری خودم میبرمت، مطمئن باش. به جون همونی که برای جفتمون عزیزه. پاشو پاشو جواب بدیم، پاشو رفتار عادی داشته باش، اینجوری همه رو نگران میکنی. پاشو بله. الو بابا سلام، چرا جواب تلفن رو نمیدی؟ کجایین الان؟ حالا یه امروز نمیرفتین شرکت؟ خیلی خوب، پس سری کارتون تموم کنیم برین خونه، منم سعی میکنم زودتر بیام. مواظب خودتون باش. خدا. شرکت بود. خب از خیالت راحت شد؟ آره آروم شدم. تعطیل، غذا سرد. سلام. ببخشید. سلام. سلام.
ببخش. فکر نکنید رحم و مروبت حالیش رو دیر به جمعه باید اینه خالی بخورید. خسته نباشید. خسته نباشید. خدا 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 من شو میرسونمت. نه ترجیح میدم بذار قدم بزنم. من تعارف میکنی؟ نه بابا تعارف چیه؟ آره دیگه داره تعارف میکنه. من که با غزل میرم. خیلی خوب خانم دکتر بخوری من سخن میکنم. بیا اینم جای میکروفون. آفرین میکروفون. آره دکتر سرپا بهش نرف بزن. برای اینکه نشسته سخنرانیم نمیاد. آره خب بیقراره نمیتونه بگیره. درسته بیقرارم. برای اینکه امشب یکی از بهترین شبای زندگی منه. منم اگه جای تو بودم با دوام گردو میشکوندم. مهمونی باشه دیگه تو غم و غصه ای نداری. نه دیگه میکایی. مهمونی امشب با بقیه مهمونی ها فرق میکنه. حالا بگو چرا. چای تو بردار حرف اضافه نزن. بردار چای تو. دست شما در نکن. خوش آمد میکایی امشب به تو گیر دادم. عجله نکنی نمو نوبت شما هم میرسه. باور کنین این مدت هر شب خوابای بد میدیدم. این از پرخوریه دایی یکم رعایت کنین. تو هم دست کمی از میکایی نداری ها؟ من نمیدونم هرچی میخواییم بگیم بگین. ولی من خیلی خوشحالم. واقعا خوشحالم که دوستانه مسئلهمون حل شد. حالا درست عین سابق کنار هم دیگه است. قدر این لحظه ها رو بدونیم. این لحظه ها کم پیش میاد که اینجوری کنار هم دیگه بشینیم تمام کدورت ها رو برطرف کنیم. باید خدا رو شکر. اگه این سخنرانی تموم شده بیا کمک کن شما رو بکشیم. چی شده؟ بازم بیخوابی زده سرت؟ آره تو برو بخواب.
سرکار خانم نیک نظر. با سلام. شما من را نمی‌شناسید. من از دوستان شوهر مرحوم شما هستم. نمیذارم بلایی سرمون بیاری. تو رو خدا ببخشید، من شرمنده شمام. یه لحظه حواس ما پرت شد، اصلا نفهمیدیم چی شد. شما بفهمید خسارتتون چقدر میشه، من نقدن تقدیمتون میکنم. صافکار آشنا درجه یک سوراخ دارم، هر وقت بگی در خدمتم. آقا چه خبره؟ اطلاعاتو بگی برو انگار پشت تریلر نشستی. با شما حالت خوبه؟ روبرایی؟ شما حالت خوبه؟ روبرایی؟ اگه حالتو خوب نیست ببریم تو بیمارستان. آقا بله عرض کردم اگه حالتون بده ببرم تو بیمارستان. نه خیلی ممنون. آخه اینجوری که پس بفهمی لاغل خسارتتون چقدر میشه تقدیمتون بکنم. اصلا مهم نیست، بفهم. یه سهل‌انگاری کوچیک این همه گرفتاری با خودش میاره. بهتر بود زودتر جمعش میکردی. اگه تمدن به موقع اقدام نکرده بود معلوم نبود الان چه اوضاعی داشتیم. این بهزاد خان شما آدم خطرناکیه. چرا؟ چون احمقه. درسته بهزاد یه احمقه، یه بچه هست، یه بچه هم میتونه خطرناک باشه، ولی خب قابل کنترله. یه تشر بهش بزنی میشینه سر جاش، جیکشم در نمیاد. بیازاره، اما خب اگه درها رو به روش ببندی و بندازیش گوشه رینگ ممکنه چنگول بزنه. با کارهای احمقانش برای همه دردسر درست کنه. کنترلش میکنم، تضمین میکنم که اتفاقی نیفته. به این تمدنم بگید که بدون اجازه من کاری نکنه. دلم نمیخواد یه جنازه دیگه رو دستم بمونه.
گوش کنید این اصلا مهمتره. جواب آزمایش این ویو این ویترو مثبته. بابا چه خبرتونه؟ کارگر گذاشتی رو سرتون. قدم اول عالی بود، 10 روز زودتر از موعد. مدیریت پروژه برای هممون هدیه بگیر. من یه برنامه مدل ساز کیدنس میخوام. نه بابا قربونت برم سر برام یه بلیت کانادا بگیر. شما میل کنم چیزی نمیخواید. سلام آقا. سلام جعفر، خسته نباشید. ممنون. چه خبره؟ چی بگم با من؟ یه کاغذ گرفته دستش، داره میتینگ میده. همیشه به شادی. سلام. سلام. سلام، شما خوبی؟ اتفاقی افتاده؟ آقا اتفاق از این مهمتر که پولتون رو دور نریختین، داره میوه میده. میوه؟ من که نمیفهمم شما چی میگی. یکی از مراحل کارو تست زده بودیم، جوابش امروز از آزمایشگاه اومد، مثبته. نه چه خوب، خیلی خوبه. غزل هنوز نیومده؟ نه. شما خوبین؟ بله، الانم که با شنیدن این خبر خیلی خوبم. میتونیم ما یه چند دقیقه با هم تنها صحبت کنیم؟ البته با اجازه. آره حتما. یه جای خوب صاحبه، خیلی خوب. نه گرونه، گرونه خیلی ممنون. دستتون درد نکنه بجان. خیلی اذیتت کردم. چه حرفی؟ میتونم یه خواهشی ازت بکنم؟ حتما بفرمایید. کارشناسایی که هم دوتا است میخوام این چک رو برام بگیریم، چک بانکی بگیر به اسم خودم. این روزا کلی کارام قاطی پاتی شده، حسابی گرفتارم، فکر کردم شاید بتونی کمکم کنی. نگران نباش، درد سری برات ندارم. نگران درد سرش نیستم، اما این همه پول زن همون تو شرکت فروختم. موندن این پول توی بانک فایده ای نداره، باید به کارش انداخت. بالاخره این کارگاهم خرج شده، مخصوصا که حالا باید به فکر خط تولیدم باشی. به نظر عجیب میاد، اما بدن همیشه اونو توسیده. الو بفرمایید. سلام، شما خوبین؟ حالتون چطوره؟ خوب هستی؟ دستون برسونم یه چکی آوردن آقای پوروطن، مبلغش خیلی بالاست. معمولا اینطور چکا رو ما یه هماهنگی میکنیم با صاحب حساب که خدای نکرده بعدن مشکلی پیش نیاد. بله از طرف من اومدن، مورد اعتمادم. بله چک بانکی لطف میکنی، حتما مزاحمتون میشم. خداحافظ. شما بچه‌ها آدم نمیدید سر میز بشینید شیرنی چایتون رو بخورید، اینجا هم کثیف نمیشه. آقا اینجا یه کیف دیگه داره، دست درد نکنه وحید، خوب شید نیایی گرفتیم. چایتو بردار به جایی همه قیل لغال کردن. بی خودی ذوق نکن، مرحله بعدی به این سادگی ها نیست. حق با شماست، اما اصل قدم اوله. باریکلا، قدم اول. اگه قدم اول و اصولی برداریم، بقیهش درست پیش میره. Thank you.
حواست باشه الان میام.